Hello my lovely friends, welcome to Learn Persian with Asal. سلام دوستای قشنگم، به کانال Learn Persian with Asal خوش اومدین. Today we have another short story in Persian. امروز هم یه داستان کوتاه دیگه به زبون فارسی داریم. Let's do this. بریم انجامش بدیم. If you want to learn Persian, you can subscribe the channel. اگر میخواین فارسی یاد بگیرین، میتونید کانال رو سابسکرایب کنید. By supporting me, I can create more Persian content for Persian learning. با حمایت از من میتونم محتواهای فارسی بیشتر برای یادگیری فارسی براتون تولید کنم. Well, let's start the story. خب، بریم داستان رو شروع کنیم. It is named The Rock. اسمش هست تخت سنگ. The first step is to define the new words. قدم اول معنی کردن کلمه های جدیده. پادشاه or پادشاه King. او پادشاه عادلی بود. عکس‌العمل عکس‌العمل Reaction. Its synonym is واکنش. مترادف اون واکنش هست. عکس‌العمل او برای این موضوع خیلی عجیب بود. مخفی کردن To hide. Its synonym is پنهان کردن. مترادف اون پنهان کردن هست. بگو چی شده؟ من میدونم داری یه چیزی رو مخفی میکنی. بی تفاوت Indifferent. It means not caring. یعنی اهمیت ندادن. او از کنار مرد فقیر بی تفاوت گذشت. غر زدن Complaining or nagging. با غر زدن مشکلی حل نمیشه. کیسه sack. کیسه is a cloth that's sewn around. کیسه پارچه‌ای هست که دور اون رو دوختن and you put your things in it to make it easier to carry. و توی اون وسیله هاتون رو میذارید تا راحت تر حملش کنید. Now let's read the story at low speed. حالا بیاین داستان رو با سرعت کم بخونیم. در زمانهای گذشته پادشاهی تخت سنگی را در وسط جاده قرار داد و برای اینکه عکس‌العمل مردم را ببیند خودش را در جایی مخفی کرد. بعضی از بازرگانان و افراد ثروتمند بی تفاوت از کنار تخت سنگ می گذشتند. بسیاری هم غر می زدند که این چه شهری است که نظم ندارد. حاکم این شهر عجب مرد بی عرضه‌ای است و. با این وجود هیچ کس تخت سنگ را از وسط بر نمی داشت. نزدیک غروب یک روستایی که پشتش بار میوه و سبزیجات بود نزدیک سنگ شد. بارهایش را زمین گذاشت و با هر زحمتی بود تخت سنگ را از وسط جاده برداشت و آن را کناری قرار داد. ناگهان کیسه ای را دید که زیر تخت سنگ قرار داده شده بود. کیسه را باز کرد و داخل آن سکه های طلا و یک یادداشت پیدا کرد. پادشاه در آن یادداشت نوشته بود هر صد و مانعی می تواند یک شانس برای تغییر زندگی انسان باشد. Now let's read it at a higher speed.
حالا بیاین همین رو با سرعت بالاتر بخونیم. در زمانهای گذشته پادشاهی تخت سنگی را در وسط جاده قرار داد و برای اینکه عکس‌العمل مردم را ببیند خودش را در جایی مخفی کرد. بعضی از بازرگانان و افراد ثروتمند بی‌تفاوت از کنار تخت سنگ می‌گذشتند. بسیاری هم غر می‌زدند که این چه شهری است که نظم ندارد، حاکم این شهر عجب مرد بی‌عرضه‌ای است و. با این وجود هیچ کس تخت سنگ را از وسط بر نمی داشت. نزدیک غروب یک روستایی که پشتش بار میوه و سبزیجات بود نزدیک سنگ شد. بارهایش را زمین گذاشت و با هر زحمتی بود تخت سنگ را از وسط جاده برداشت و آن را کناری قرار داد. ناگهان کیسه ای را دید که زیر تخت سنگ قرار داده شده بود. کیسه را باز کرد و داخل آن سکه های طلا و یک یادداشت پیدا کرد. پادشاه در آن یادداشت نوشته بود: هر سد و مانعی می تواند یک شانس برای تغییر زندگی انسان باشد. Okay guys, I hope you enjoyed this story. خب بچه‌ها امیدوارم که از این داستان لذت برده باشین. Please write your opinions in comments. لطفاً نظراتتون رو در کامنت ها بنویسید. And answer the questions at the end of the story. و به سوال ها در انتهای ویدیو هم جواب بدین. And don't forget to like the video and subscribe the channel. و یادتون نره که ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. I'm Asal. Thanks for watching. Love you. Bye. من اصلم. مرسی که ویدیو رو دیدین. دوستتون دارم. خداحافظ.